درود فرمان خدمتتان عزیز، امروز دوشنبه 30 خرداد ماه هستش و خب شاخص کل تقریبا روی همون عدد 1,540,000 ایستاده و 0.1% امروز بیشتر بالا نیومد. شاخص کل هم وزنم 0.3% مثبت خورد. برخی از گروه ها امروز روز خوبی رو داشتن، از جمله خودرویی ها که میبینید نمادهای سبز زیادی در اونها دیده میشه و همچنین سیمانی ها. البته در ارتباط با خودرویی ها جالب یک خبر داشتیم، زیان انباشته غیر تلفیقی ایران خودرو در پایان سال گذشته 42,989 میلیارد تومان بوده که نسبت به سال 99 43% افزایش داشته. همچنین زیان انباشته سایپا هم 59% افزایش داشته که خب خبر بنیادی خوبی نیست برای این سهام خودرویی. و جالبتر از همین که خب امروز این خبر اعلام شد و در حال مثبت هم بودن. از سال 97 این زیان ها به شدت با تحریم هایی که انجام شده در این دو خودروساز افزایش داشته و در هر حال دوستان دقت بکنن، بحث بنیادی خودرویی ها خیلی جالب نیست. همچنین حالا بانکی ها هم همینطور. البته امروز یه خبر خوب هم در ارتباط با بانک شهر دیدم که گویا اون حالا سود خوبی را ثبت کرده. با از نظر بنیادی حالا کسایی که بانک شهر دارن میتونن مراجعه کنن به کدال و در حال خبر اون رو هم ببینن. تفارس امروز باز معاملات خیلی زیادی را به خودش اختصاص داد. همچنین هایویب میبینید امروز بر مثبت حجم خوبی خورد. در برابرش آسیاتک در منفی حجم زیادی خورد. در برابر هایویب دوتا همگروه هستن که خب در حال امروز یکی مثبت و یکی هم منفی بود. در حال امروز 5 سهم تقریبا نسبت به میانگین ماهیانه خودشون حجم خوبی زدن. یکی دی بود که 9 برابر میانگین ماهیانش امروز حجم خورد. KBC بود که 6 برابر، خچرخش 3 برابر، سمازن 3 برابر، هایویب هم همینجور. در حال ما خچرخش رو خیلی وقت اینجا داریم میبینیم. این سومین روز متوالی هستش که تقریبا میشه خچرخش داره معاملاتش خوب حجم میخوره، حالا چه در مثبت چه در منفی اینا رو حالا میتونید ببینید. در حال امروز منفی بود، امروز منفی بود و صرف فروش، ولی بازم در صرف فروش خوب حج خورد. در حال این دلیلی برای این نمیشه که بگیم یه نمادی خوبه برای خرید یا اینا، باید بررسی بکنید. به خاطر اینکه در حال ما یک فکر کنم دیروز بود یا پیروز بود، دیروز بود دیگه، این مورد رو بررسی کردیم در تاتو برخی نمادها. حالا انشاءالله در روزهای آینده هم باز بررسی خواهیم کرد. در حال امروز بچه ها 290 میلیارد تومان باز هم از بورس خارج شد و یه مقداری الان خروج پولای حقیقی از بورس زیاد شده. یعنی چند روز متوالیه که ما فقط داریم به خروج پول رو مشاهده میکنیم، در حالی که خب تو 2 ماه اول سال وضعیت خیلی خوب بود و اغلب روزها ما ورود پول داشتیم. حالا فعلا میبینید که اغلب روزها خروج پول رو داریم مشاهده میکنیم. 76 نماد بیش از 3% و افت بیش از 3%، 99 نماد هم برعکس نمیشه اینجا. 76 نماد امروز قیمت شما پایین بیش از 3% و 99 نماد امروز رشد کردن که خب حالا تقریبا نزدیک هم هستن. خیلی آنچنان مثل روزایی نیست که مثلا یا 200 نماد رشد کرده باشن 50 نماد افت کرده باشن یا برعکس. شاخصاسا رو هم که میبینید تقریبا متعادلند، هم در بورس هم در فرابورس بودن. 4 نماد مثبت داریم که امروز تأثیر خوبی روی شاخص گذاشتن. شکل مشخصه تقریبا روز متعادلی را
پشت رو گذاشتیم، فقط همین 290 میلیارد تومانی که خارج شد یه مقداری کار را خراب کرد. کاش این هم متعادل می بود تا وضعیت بهتری را شاهد باشیم. خب امروز حجم معاملات نسبت به روز قبل یه ذره بهتر شد، 4338 میلیارد اینجور مشاهده میکنیم معاملات انجام شد و تفارس هم که اولین بود. بعدش اینجور مشاهده میکنید این فکرم خیگستر باشه، در حال 145 آسیو تکه، 125 خیگستره هایوه به اونیه که هایوه به و همچنین سیاب یک نه خزامیا، رنگشون خیلی به هم شبیه خزامیا. امروز ببینیم که دو سه تا خودرویی اینجا، دو تا خودرویی هستن، دو تا اینترنتی، هم هایوه پسش هم آسیاتک و تفارس نمادهایی هستن که بیشترین معاملات رو به خودشون اختصاص دادن. ولی خب در حال خوبیش اینه که یه مقداری نمودار ما نسبت به روزهای قبل داره سعودی تر میشه. امروز حقیقی ها ترجیح دادن که نمادهای های ویب، سپاها، سیتا، سابیه، ککشتی و اخابر را خرید بکنن، حقوق یا سراغ تفارس رفتن، همچنین فلزات اساسی، پتروشیمی ها و فرآوردهای نفتی را خریداری کردند. دو گروه از 10 تا در دست حقیقی ها بوده، اطلاعات و ارتباطات و همچنین سیمانی ها، و بقیه گروه ها یعنی 8 گروه در دست حقوقی ها. ولی خب میبینید همین این سیمانی هایی که امروز حقیقی ها خوب خرید کردن سبز شدن، همچنین اطلاعات و ارتباطات هم خب هایوه بهش سبز شد. مشخصا خب توی آسیاتیک هم شاید حقیقی ها خوب خرید کردن توی منفی، و اینجا ایوان هم که امروز باز حجم خوبی نسبت به حالا مقدار سهامش داره، چون تقریبا همیشه خیلی کمتر از این حجم می‌خورده. در حال این دو گروه تقریبا روز خوبی را پشت سر گذاشتن. خب خبر نه چندان خوب این که نماد سرخابی را هفته آینده میخوان باز بکنن. حالا توی این گیراداری که ما داریم در حال با این اصلاح اجرایی دست و پنجه نرم میکنیم که ردش بکنیم، صاف میخوان دو تا نماد سوال پرسپولیس رو هم باز بکنن. امیدوارم که حداقل صبر کنن یه مقداری از این اوضاع در بیاییم و خیالمون راحت بشه برای صعود، بخاطر اینکه خب درسته که الان اینجا حمایت خوبی را شاهد هستیم و مدت زیادی هستش که داریم روی حدود برای شاخص کل هموزن، البته اینجا مشاهده میکنید روی حدود 420,000 داریم رنج میزنیم، ولی درها شاخص کل هم همینجور روی 1,500,000 خورده ای مونده و داره حرکت میکنه، ولی هنوز روند سعودی را بعد از این افتی که داشتیم روی هر دوتا شاخص شاهد نیستیم و منتظریم تا دوره سعود خوب دیگه شروع بشه، حداقل در اون سعود یا وسطای سعود بیان یه همچی کاری انجام بدن، چون که بالاخره شاید ضربه بزنه. ولی خب در حال خبری که الان اعلام شده، امروز مومنتوم در شاخص کل هم از زمینی سرش بالا اومده، RSI هم مجددن واکنش روی به بالایی را نشون داد. در شاخص کل هم همونجور مشاهده میکنید مومنتوم اومد سمت بالا. آرون هنوز نارنجی بالای آبی هستش و در شاخص در اندیکاتور مکدی خب چند روزیه که روند خوبی رو مشاهده نمی‌کنیم، یعنی دقیقاً اونجایی که یعنی صاف اینجایی که ما علاقمند بودیم و منتظر بودیم این بیفته بالای خط و حرکت صعودی شروع بشه، می‌بینید که این اتفاق نیفتاد و زیر خط ادامه داد، یعنی از 23 و دقیقا از هم موقع هم
این دو تا خط آبی و قرمز به سمت پایین اومدن که خب شکل جالبی برای صعود به حساب نمیاد. خب بیت کوین هم به شدت روی خط 20,000 از هر دو طرف داره کشیده میشه، یعنی پایین خط 20,000 بیاد خیلی سریع برمیگرده میاد بالای خط، بالای خط 20,000 هم بره دوباره میبینید که کشش داره به خط 20,000 و یه جورایی میشه گفتش که حالا باید ببینیم چند روزی ادامه پیدا میکنه. اگر این قضیه طولانی بشه، طولانی شدن مثل این سری دیگه، مثل دفعه قبلی که روی 30,000 این اتفاق برش افتاد که میبینید مثلا از 8 می تا تقریبا 8 جون یه چیز بوده، یک ماه روی خط 30 کشش داشت، الانم اگر این قضیه طولانی بشه روی خط 20,000 یک ماه کشش داشته باشه، بعدم یا اینکه یک صعود خوب داریم تا 20,000 میاد، تا 30,000 میاد بالا، یا اینکه یک نزول خوب داریم که بعدم شاید تا 13,000-14,000 یا حتی 10,000 هم بیاد پایین. البته خب شاید این بار اینقدر طول نکشه و ظرف مدت 1-2 هفته آینده تکلیف صعود یا نزول مشخص بشه که من فکر میکنم این بار اینجوری بشه، یعنی خیلی استهلاک نداریم و بیشتر هم درصد به صعود داده میشه، شاید یکی دوتا سایی هم بزنه اینجا، ولی در نهایت فکر میکنم که صعودی بشه، حداقل بیاد تا رنج 28-9,000 اینجا مجددا یه مدتی بمونه و بعد حرکتش رو شروع بکنه. البته خب این فقط یه حدس و پیشبینی هستش، دلایلش هم حالا چند روز پیش خدمتتون گفتم توی یک ویدیو که اگه ندیدید میتونید ببینید، پرتمان سیگنال خرید بیت کوین توی کانال هست و در هر حال دلایلی که من برای خودم آوردم. البته قیمت تتر حدود 32,000 تومان هستش و خب قطعا دلار هم یه مقداری در کانال 32,000 به کف کانال داره نزدیک میشه، دلاری که تقریبا تا 34,000 هم رفت، حالا یه مقداری از اون اصطلاح تندی حرکتش کم شده و شاید یه مدتی توی این محدوده بمونه، بعدا حرکتش رو شروع بکنه. سکه 15,300,000 هستش و اونس طلا هم 1840، خیلی حالا تغییراتی نداشته و سکه هم همینجور در کانال 15,000,000 فعلا مونده. بیت کوین 662,000,000 هستش و تقریبا میشه گفتش به کمترین قیمت دو سال اخیر داریم ما میخونیم بیت کوین و اتریوم 36,000,000 داریم میخونیم الان. تازه دلار الان شده 32 تومن، تتر الان شده 32 تومن. شما فکر میکنید که اگر تتر الان قیمتش 20 تومن بود، 23 تومن بود، 24 تومن بود، بعدن موقع بیت کوین باعث روی 400,000,000 می‌دیدیم، 400-500,000,000، یعنی این 600,000,000 که الان داریم می‌بینیم نسبت به 600,000,000 که دو سال پیش می‌دیدیم خیلی فرق داره و در حال اون موقع با 600,000,000 با تتر 23,000-24,000 می‌دیدیم ریالیشا، الان با تتر اصلا خدمتتون 32 تومانی داریم می‌بینیم. این رو هم در نظر بگیرید. ترون 1960 تومان هستش و اینجا چه میدیم همیشه بیت کوین کش که 3,800,000 دیگه، تقریبا از اون موقعی که میدیم قیمتش 7,000,000 بود، همین دو سه هفته پیش همین قیمت 6-7,000,000 براش میخوندیم، الان نصف شده و خب قیمت به 3,800,000 هم تقریبا رسیده. خب بازار ارزهای دیجیتال هم در حال وابسته به حرکت بیت کوین هست کاملا. خب اردو ساعتی های امروزمونم باز سپ هستش، تفارس، کی بی سی و تکنو امروز اردو ساعت هم داشتن که خب اینجا تعدادش رو میبینید که
زیاد جالب نیست و خب احتمال داره که فردا هم بازار به همین صورت تعادلی پیش بره، برعکس هفته‌ای گذشته که تقریبا روزهای دوشنبه ما شاهد یک حرکت خوب در بازار بودیم و میشه گفتش دوشنبه ها بود دیگه که بله یک کندل سبز خوب میزدیم. این هفته مثل این که از این خبرها نیست و ببینیم دوشنبه هفته پیش مثلا این کندل سبز رو داشتیم دوشنبه سه شنبه خوب میشد، ولی خب این هفته هنوز خبری از رشد وجود نداره و شاید در حال یک اصلاح ادامه داشته باشه. امیدوارم حداقل اصلاح زمانی باشه، خیلی از نظر قیمتی پایین نیایم و میتونه مثلا تا یه هفته دیگه هم همین جوری بمونه تا انشالله بعد شاهد یک صعود خوب هم باشیم. در حال اوضاع برق هم خیلی مهمه، هنوز پادر هواست این مصوبات برقی که ما نمیدونیم واقعا برقا قطع میشه نمیشه و چه اتفاقی خواهد افتاد. ممنون از توجهتون، منتظر کامنتاتون هم هستم دوستان. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.